الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، آیا درست است که کسی بگوید که پیش راهم بسته شده است، پیش کارم بسته شده است، کارم برار نمیگیرد، یا فلان کس پیش راه من را بست و مانند این سخنها؟ بارک الله فیکم. البته رزق از جانب الله سبحانه و تعالی است. یرزق لمن یشاء، به کسی خواهد رزق میدهد. و در حدیث صحیح آمده است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگویند وقتی که کودک در درون شکم مادرش هست، رزقش نوشته می شود. یکتب رزقه، رزقش نوشته می شود، عمرش نوشته می شود و در این دنیا بای بودن، قنبغل بودنش نوشته می شود. و عموما اعتقاد کردن به این که کسی پیش راه انسان را، پیش رزق الله داده را می گیرد، یا کسی می تواند ببندد شما را قنبغل بکند، البته این عقیده باطل است و این عقیده انسان را به شرک می برد. چرا که این از خصوصیت الله است. رزق دادن از خصوصیت الله است و پیش رزق را کسی من کرد، پیش رزق مرا کدام محکم کرد گفتن، البته این همین خصوصیت الله را به دیگر کس نسبت دادن است که این شرک است. بارک الله فیکم. پس الله سبحانه و تعالی یگانه ذات است که رزق ما را خودش می دهد و غیر از الله هیچ کسی به ما رزق داده هم نمی تواند و پیش ما را گرفته نمی تواند. اما الله سبحانه و تعالی برای رزقمون زیاد شدن، وسیع شدن، به واسطه رسولش و به واسطه قرآن به من شما راه ها را بیان نموده است. یکی از اون راه ها توبه نمودن، همیشه در حالت توبه بودن، همیشه در حالت استغفار بودن، نمازها را در وقتش خواندن و به تلاوت قرآن مشغول بودن و از همه اساس موحد بودن. موحد بودن انمین سبب رزق است. سبب رزق اساسی موحد بودن است. و بعد از این صله رحم کردن و بعد از این صدقه کردن، صدقه نمودن، این سبب ها سبب می شود که این عمل ها سبب می شود که رزق شما زیاد شود، رزق شما به برکه شود و وسیع شود. اما ترک نمودن این عمل ها البته سبب می شود که رزق شما تنگ شود. چرا که سبب هایی که الله سبحانه و تعالی به شما بیان کرده است این رو ترک نمودید. اما یک انسان، یک فالبین، ساحر نمیتواند که رزق الله داده را از شما بگیرد و این عقیده باطل است. هیچ وقت شما نگوید آدم موحد، انسان موحد هیچگاه یگان مراتبه گمان نکند و نگوید که پیش راه مرا کسی بست و گمان بکند که این سبب از فلان است فلان است. نه، همیشه در حالتهای کمبودی، همیشه در حالتهای شکست، همیشه در حالتهای برار نگرفتن کار یا که تجارت خوب نشدن است، باید یک کلمه رو فراموش نکنید: قدر الله ما شاء فعل. الله خواست، تقدیرش بنوشته است و آن چیزی که الله خواست هم رو کرد. و در دوامش انا لله و انا الیه راجعون، ما از جانب الله هم به سوی الله باز میگردیم. ضرر و فایده این از الله است. غیر از الله هیچ کسی به شما ضرر و فایده رساندن نمیتواند. و اگر البته ساحرها بعضی از حالتها به انسان ضرر میرساند، نه در مسئله رزق بلکه در مسئله کسلی، در مسئله اینکه گرم و خنک کردن به انسان، زن و مرد بینش، که البته این همه از شرک است و حرام است، در این حالتها همه اش به اذن الله می شود. اما در مسئله رزق هیچ کاری کردن نمیتواند. برای همین ما میگیم پیش از این که به یک کاری برایید، اولا توکل به الله بکنید و کمک را از الله طلبید و بعد از نتیجهش خوب شدن به الله شکر کنید، سجده شکر بکنید و اگر نتیجهش خوب نشد قدر الله ما شاء فعل بگید و همه کار را به الله سبحانه و تعالی بازگردانید. بارک الله فیکم.